جزایر هاوایی بهشتی جدا افتاده از خاک زمین و زیر مجموعه کشور آمریکاست. جزایری که در اونها مردم آزادی‌های فردی، اجتماعی و جنسی دارند و آفتاب گرفتن تو ساحل بخشی از زندگی روزمره‌شونه. وقتی اسم هاوایی رو میشنویم، تصویر موج‌های عظیم، سواحل طلایی و انسان‌هایی که بی‌وقفه زیر نور خورشید آفتاب می‌گیرند توی ذهنمون نقش می‌بنده. اما هاوایی فقط یه مقصد رویایی برای تفریح نیست. این مجموعه جزایر آتشفشانی قلب تپنده گردشگری در اقیانوس آرام و یکی از جذابترین آزمایشگاه‌های فرهنگی جهانه. جایی که طبیعت خام، آزادی فردی، زندگی مدرن آمریکایی و سنت‌های قدیمی بومیان پولینزی در کنار هم تنیده شدند. هاوایی در میانه اقیانوس آرام قرار داره. دور از هر قاره، دور از هر خشکی بزرگ و شاید همین انزوا موجب شده که روح خاصی در اون شکل بگیره. این ایالت از 8 جزیره اصلی تشکیل شده، از جمله اوآهو، مائوئی، کاوآی و بیگ آیلند. هر کدوم شخصیت، ریتم و سبک زندگی مخصوص به خودشون رو دارن. اما همه در یک چیز مشترکن: خورشید، اقیانوس و سواحل تقریباً بی‌پایان. وقتی پای گردشگری به میان میاد، هاوایی چیزی فراتر از یک مقصد خوشمنظره است. اینجا یکی از بزرگترین مراکز اقتصاد گردشگری آمریکا محسوب میشه. اقتصادی که سالانه $10 میلیارد گردش مالی داره. میلیون‌ها گردشگر از اروپا، استرالیا، ژاپن و آمریکای شمالی به این جزایر سفر میکنن تا از سواحل فوق‌العاده زیبا، تفریحات اقیانوسی، جشن‌ها و آزادی‌های اجتماعی اون لذت ببرن. اما چرا هاوایی اینقدر خاصه؟ شاید باید از ساحل‌ها شروع کنیم، جایی که همه چیز از اون آغاز میشه. در هاوایی ساحل فقط یک محدوده جغرافیایی نیست، بخشی از هویت مردمه. ساحل وایکیکی در اوآهو، کاناپالی در مائوئی، هالوآ در ساحل شمالی و هانالئی بی در کاوآی هر کدوم نمادهای جهانی هستند. اما چیزی که این سواحل رو متمایز میکنه فقط زیبایی فیزیکی اونها نیست، بلکه فرهنگ ساحل نشینی در هاواییه. اینجا مردم ساعتها تو آفتاب دراز میکشند، موج سواری میکنند، یوگا انجام میدن یا به سادگی روی شنها میشینند و به صدای موجها گوش میکنند. آفتاب گرفتن بخشی عادی از زندگی روزمره است. گردشگرها و محلی‌ها بدون هیچ نوع قضاوت یا نگاه مزاحم کنار هم آفتاب میگیرند. حضور بدن انسان در ساحل نه یک نمایش، نه یک تابو، بلکه بخشی از زندگی طبیعی کنار دریاست. سواحل هاوایی نسبت به بسیاری از مقاصد آمریکایی و اروپایی فضای آزادتر و پذیراتری دارند. در بیشتر مناطق این سواحل مردم با لباسهای بسیار آزاد و گاهی حداقلی آفتاب میگیرند. البته قوانین مشخصی وجود داره و برخلاف بعضی از نقاط اروپا ساحل‌های کاملا نودیست رسمی در هاوایی وجود نداره. اما واقعیت اینه که آزادی پوشش و رفتار در این سواحل کاملا محسوس و پذیرفته شده است. جایی که هر فرد مسئول بدن، انتخاب و سبک شخصی خودشه. همین فضای آزاد و بدون قضاوت باعث شده که گردشگران احساس راحتی کنند و ساعتها بدون دغدغه روی شنهای داغ دراز بکشند. برای بسیاری آفتاب گرفتن در هاوایی نوعی درمان یا بازگشت به طبیعته. اینجا بعداً یک موضوع عادیه و قضاوت اجتماعی جایگاه کمی داره. برای درک اهمیت گردشگری در هاوایی باید به آمار نگاه کرد. بیشتر از 1 میلیون نفر از جمعیت این ایالت به صورت مستقیم یا غیر مستقیم از صنعت توریسم درآمد دارند. هر هتل، هر شرکت تور، هر رستوران ساحلی، هر فروشگاه سوغاتی و حتی بسیاری از فعالیت‌های محلی ریشه در گردشگری دارند. هاوایی مقصد محبوب زوجها برای ماحصل، خانواده‌ها برای تعطیلات، جوانها برای ماجراجویی و حتی بازنشسته‌ها برای یک زندگی آرومه. گردشگرها اکثراً در 3 جزیره اوآهو، مائوئی و بیگ آیلند تمرکز دارند. اوآهو مرکز شلوغ و پرهیاهوی تفریحات شهریه، از خرید در خیابون‌های اصلی وایکیکی گرفته تا شب‌نشینی در بارها و کافه‌های ساحلی.
در مقابل، مائوئی مقصد آرومتری برای عاشقان طبیعت، مسیرهای جنگلی و ساحل نشینی طولانی مدته. یکی از مهمترین جاذبه‌های گردشگری هاوایی جشن‌ها و فستیوال هاست. از رقص سنتی هولا گرفته تا رویدادهای مدرن موسیقی الکترونیک، هر شب در جایی از این جزایر یک جشن برپاست. همین ترکیب طبیعت و شادی هاوایی رو به مقصدی تبدیل کرده که مردم فقط برای دیدن اون نمیان، برای زندگی کردن در اون لحظه میان. یکی از مهمترین جنبه‌های اجتماعی هاوایی آزادی فردیه. مردم این جزایر معمولاً رویکردی باز، راحت و پذیرا نسبت به سبک زندگی دیگران دارند. در خیابون‌ها، ساحل‌ها، کافه‌ها یا پارک‌ها هیچ کس به شکل پوشش، رفتار یا انتخاب شخصی دیگران توجه نمی‌کنه. برای گردشگرها این حس آزادی بسیار ارزشمنده. اینجا میشه بدون نگرانی از قضاوت با بیکینی وارد یک کافه ساده کنار دریا شد. شبها بارهای ساحلی با فضای باز میزبان گردشگرانی از سراسر جهان هستند که برای موسیقی، معاشرت و نوشیدنی گرد هم میان. در بحث آزادی‌های فردی و جنسی، هاوایی فضای نسبتاً باز و مدرن داره. روابط اجتماعی آزادتره، دوستی‌ها سریع شکل می‌گیرن و مردم چه محلی‌ها و چه گردشگرها ذهنیتی قضاوتگر ندارند. البته قوانین عمومی آمریکا در این ایالت هم اعمال میشه. بنابراین آزادی‌ها در چارچوب نظم اجتماعی تعریف شدن. در عین حال سطح پذیرش، احترام به حریم خصوصی و برخورد بالغ با موضوعات جنسی کاملاً محسوسه. در کل فرهنگ هاوایی بر 3 اصل استواره: آرامش، احترام و آزادی. هاوایی یکی از فعالترین مناطق آتشفشانی جهانه. قله ماونالوا و کیلاویا در بیگ آیلند از مشهورترین آتشفشان‌های فعال دنیا هستند. جنگل‌های استوایی کاوآی، آبشارهای مرتفع، دره‌های ناهموار و مسیرهای پیاده‌روی عمیق بخشی از جاذبه‌های گردشگری هاوایی که گردشگران عاشق طبیعت رو شیفته خودش می‌کنه. فرهنگ بومی هاوایی هم یکی از ستون‌های اصلی هویت این جزایره. زبان، موسیقی، رقص هولا و افسانه‌ها و باورهای قدیمی هنوز هم در قلب جامعه زنده‌اند. احترام به زمین، طبیعت و اقیانوس یکی از مفاهیمیه که مردم هاوایی اون رو آلوها می‌نامند. واژه‌ای که هم به معنای سلام، هم عشق، هم بخشندگی و هم روح زندگیه.